السلام علیکم و رحمت الله. وحدت را بین امت اسلامی یک ضرورت می‌دانیم. امسال را هم سال اتحاد ملی و انسجام اسلامی اعلام کردیم. انسجام اسلامی در یک وجه خود ناظر به همه دنیای اسلام است. باید به هم منسجم باشند، باید به یکدیگر کمک کنند، هم دولت‌های اسلامی هم ملت‌های اسلامی. اسلام علیه ملت‌های دیگر نیست، علیه ادیان دیگر نیست، علیه زور است، علیه ظلم است، علیه استکبار است، علیه سیطره‌جویی است. علاج اصلی، داروی اصلی برای امروز دنیای اسلام داروی اتحاد است. باید با هم متحد بشن، بنشینند علمای اسلام، روشنفکران اسلام، منشور وحدت اسلامی را تنظیم کنند، منشوری تهیه کنند تا فلان آدم کجفهم متعصب وابسته به این یا فلان یا اون فرقه اسلامی نتوانه آزادانه یک جماعت کثیری از مسلمانان را متهم کند به خروج از اسلام، تکفیر بکنه. بشینن منشور تهیه کنن. این جزو کارهایی است که تاریخ امروز از روشنفکران اسلامی و علمای اسلامی مطالبه می کند. اگر شما نکنید این کار رو، نسل‌های بعد مؤاخذه خواهند کرد از شما. السلام علیکم و رحمت الله. دشمنان با تبلیغات خود، با جنگ روانی خود، با تلاش‌های موذیانه گوناگون خود سعی می‌کنند بین ملت ایران، صفوف ملت ایران اختلاف بیندازند، به بهانه قومیت، به بهانه مذهب، به بهانه گرایش‌های صنفی وحدت کلمه ملت را از بین ببرند. علاوه بر این، در سطح دنیای اسلام هم یک تلاش وسیع عمیقی از سوی دشمن محسوس است برای اینکه میان ملت ایران و جوامع گوناگون مسلمان دیگر فاصله بیندازند، اختلاف مذهبی را بزرگ کنند، جنگ شیعه و سنی در هر نقطه‌ای از دنیا که ممکن باشه به وجود بیاورند و عظمت ملت ایران و ابهت ملت ایران را در میان ملت‌های دیگر که روز به روز به حمدالله تا امروز بیشتر شده از بین ببرند. ملت ما باید هوشیار باشد. تلاش برای سازندگی کشور و عمده‌تر از اون و مهمتر از اون تلاش برای اتحاد کلمه و یک پارچگی ملی و اتحاد امت اسلامی. عاقلانه، هوشیارانه، خردمندانه و مدبرانه بایستی این اتحاد رو حفظ کرد و روز به روز تقویت کرد. من به همین جهت اهمیت میدهم به مسئله اتحاد کلمه ملتمون و به نظر من امسال سال اتحاد ملی و انسجام اسلامی است. یعنی در درون ملت ما اتحاد کلمه همه آحاد ملت و قومیت‌های گوناگون و مذاهب گوناگون و اصناف گوناگون ملی و در سطح بین المللی انسجام میان همه مسلمانان و روابط برادرانه میان آحاد امت اسلامی از مذاهب گوناگون و وحدت کلمه اونها. امروز عظمت اسلام هم وابسته به استقلال ملت هاست و به عزم راسخ ملت هاست و ملت مسلمان ایران در این راه تا کنون به حمدالله پرچمدار بوده است و پرچمدار هم خواهد بود. السلام علیکم و رحمت الله. اردوگاه سرمایه‌داری و استعماری با همه توان سیاسی خود
با همه قدرت مالی و اقتصادی خود، با همه شبکه‌های تبلیغاتی خود داره فشار میاره شاید بتوانه ملت ایران رو وادار به عقب نشینی و تسلیم بکند، نه فقط از حق هسته‌ای. حق هسته‌ای یکی از حقوق ملت ایرانه. میخوان ملت ایران را وادار به عقب نشینی کنن از حق عزتش، از حق استقلالش، از حق قدرت تصمیم گیریش، از حق پیشرفت علمی. میخوان ملت ایران که امروز افتاده در جاده پیشرفت علمی و پیشرفت فناوری و میخواهد جبران 2 قرن عقب افتادگی خود را در دوران طاغوت‌ها امروز ملت ایران میخواد بکنند، اینا دستپاچه شدن. نمیخوان ملت ایران که در این نقطه حساس دنیا قرار گرفته است و به عنوان پرچمدار اسلام شناخته شده، نمیخوان ملت ایران به این توفیقات دست پیدا کنه، لذا فشار میارن. اما ملت ایران ایستاده است. السلام علیکم و رحمت الله. ما از تحریم غرب نمی ترسیم. ملت ایران به حول و قوه الهی در مقابل هر تحریمی و هر محاصره اقتصادی آنچنان تلاشی از خود نشان خواهد داد که پیشرفت او را مضاعف و چند برابر خواهد کرد. السلام علیکم و رحمت الله. کشور مال شماست، کشور مال جوان هاست، آینده مال شماست. اونایی که رفتن راه ها رو گشودن. من و شما که موندیم باید از این راه های گشوده حرکت کنیم و پیش بریم. نمک شناسی در قبال شهدا اینه که وقتی اونا راه رو باز کردن ما از این راه حرکت کنیم و پیش برویم. این امروز وظیفه ماست و ملت ایران این وظیفه رو انجام میده و مسئولین کشور به حمدالله به این وظیفه متعهدن، پایبندن. شعارهای اسلامی و مبانی و اصول اسلامی برای اونها اصلی ترین پرچم‌ها و شعارهاست و انشالله این ملت با این عزم، با این روحیه، با این جوان، با این مشعل‌های درخشانی که از خون شهیدان برافروخته شده و فضا رو روشن کرده خواهد توانست به بلندترین و دورترین آرزوهای خودش انشاءالله برسه. السلام علیکم و رحمت الله. ما امروز از 20 سال قبل، از 30 سال قبل خیلی جلوتریم. تجربه‌مون بیشتره، مدیریت هامون قوی تره، توانایی‌های علمیمون به مراتب جلوتره، قدرت تحرک اقتصادیمون به مراتب از اون روز بیشتره. تصورات ما از پیشرفت نسبت به اون روزها خیلی بهتر است. امروز در ذهن و فکر مسئولان و به صورت یک گفتمان عمومی در ذهن نخبگان و فرزانگان نقشه پیشرفت غربی کشور رد شده است.